زمان عرصه ننگ است جهان جلوه رنگ است امان شیشه دل را زهر سو همه سنگ است وطن قلعه ناموس وطن بام جهان است وطن هستی ملت وطن نام و نشان است در این مزرعه پاک گل از خار نگویم و جز مهر و جز عشق دیگر دانه نرویم و بیگانه نسازم بر این سروری خویشه دیگر باز نگردم که ما روی بپیشه این بخت مردم تاجیکستان است. هزار سالها می‌گذرد. امروز روز 27 و این سند امضا شده ابدی به قدرش میرسد. آنچه که ما کردیم ما برای خودی، برای نسل‌های آینده، برای آبادی تاجیکستان، برای یک پارچه و بردوام بودن دولت تاجیکان یگان قوه دیگر پیدا شدن نمیتواند که امروز زیر صلح و صلاح در تاجیکستان دست بالا کند. اگر شخصی یا گروه اولین شده سلاح بر زیر صلح بالا میکند و پیش از همه دشمنی ملت تاجیک است و تمام خلق تاجیکستان. وطن ای سری بالا وطن ای دل شیدا نگهبان تو مایم نگهدار تو ما را دیگر جبر زی تاریخ به تاجیک روان است دیگر صبر و تحمل به هر درد دوان است در این مزرعه پاک گل از خار نگویم و جز مهر و جز عشق دیگر دانه نرویم و بیگانه نسازم بر این سروری خویشه دیگر باز نگردم که ما روی بپیشه بر این سروری خویشه. هر یک افسر را همچون فرزند خود می‌دانند. ما وزارت نداشتیم، ما وزیر دفاع نداشتیم، ما گنرال افسر نداشتیم، یک سرباز هم نداشتیم. من هر یک سربازی وطن را، هر یک افسر را همچون فرزند خود می‌دانم. وطن را که امانت زی اجداد گرفتم صداقت به وطن را نکو یاد گرفتم صداقت به وطن را نکو یاد گرفتم زی افراط به تاجیک مزن سنگی ملامت که تاجیک از آغاز بود پیک سعادت میتواند ملتی تاجیک ملتی فرهنگی است ملتی که عقل دارد قلم دارد تاریخ و تمدن باستانی دارد ملتی که تمدن آفر است تمدن ساز است. ما یراقی هسته‌ای نداریم. بزرگی ملت تاجیک در وحدت است در سرجمعی ملت است که قدرت و توانایی این از یراقی هسته‌ای بیشتر است. ملت بزرگ من تا زنده من به نام تو ستم افتخار میکنم تو را صمیمانه دوست می‌دارم و تمام هستی خود را در راه خدمت به تو بی‌دریغ می‌باشم. زمین مزرعه پاک گل از خار نگویم و جز مهر و جز عشق دیگر دانه
بشه دیگر باز نگرده تیمار روی بکشه پاکستان